ای بندگان الله و درک بکنیم که رمضان به ما چی درس داد، ما از رمضان چی استفاده کردیم. امیالی هم وقت است باقی مونده شبهای باقی مونده که ما به الله خدا عاجزی کنیم، گریان کنیم، نعمتهای الله را در پیش رو بگذاریم، گناههای خدا در پیش رو بگذاریم، گناهایی که به کوه رسیده. فقط و فقط بگو که الله از رحمتت محروم نیستم، از رحمتت مایوس نیستم، تو بخشنده هستی، مرا بخشش کن، من گناهگار هستم، الله آینده مرا اصلاح بکن. الله خواسته که بنده های خدا به اشکال متنوع گناهش معاف بکنه و یارا مستحق جنت بگردانه، ولی تو بنده هستی که غافل هستی، تو بندستی که از اعلامی که الله میکنه خبر نداری. آیت برات خواندم، قل بگو ای رسول الله صلی الله علیه و سلم، یا عبادی الذین، ای بندگان ما، کدام مردم اسرفوا علی انفسهم که زیادت کردن، از حد تجاوز کردن بالای نفسای خود. هر انسانی که گناه میکنه به نظام الله هیچ تغییری نمیاره، به الله هیچ نقصانی رسانده نمیتونه. هر انسان گناه میکنه، ظلم سر خود میکنه، نفس خود به عذاب الله، به غضب الله پیش میکنه، ولی الله سبحانه و تعالی چقدر مهربان است، چقدر رحمان است. پیغمبر خدا میگه بگو به بندگان ما که گناه کرده، انواع گناه ها را کرده، لا تقنطوا من رحمت الله، از رحمت الله ناامید نشوی، مایوس نشوی. رحمت الله وسیع است. الله اکبر. الله لازم گرفته وسعت رحمت خدا، نوشته کرده رحمت خدا. بیایید این روزا در وقت افطار دست بالا کو، گریان کو که الله اینقدر نعمتهای تو را من استفاده کردم اما شکر گزاری نتانستم، اینقدر لحظات ما در بهیدگی دیر شد، اینقدر لحظات ما در گناه دیر شد، اینقدر لحظات ما آزار و اذیت بود، دو دشنام بود، فقط نیت و اراده خراب داشتم. الله چه بهترین فرصت قبول کردن دعا را برای ما نصیب کرده ای. الله ما بسیار محروم میشم اگر امروز دمی روز دعای ما قبول نشوه. الله اگر ما دعای مستجاب نشوه سخت محروم هستم. خدا الله اگر هر قدر گناه دارم، یقینا گناه دارم، معصوم نیستم، انسان خطاکار هستم، اشتباه میکنم، نسیان میکنم، جاهل هستم از عاقبت گناه، از انجام گناه. لیکن یک امر دارم، یقین دارم الله که تو رحمان هستی و بخشش میکنی گناه را. الله تو رحمان هستی، بخشش میکنی گناه را. من مایوس نیستم اگر کل کوهاور گناه دارم، از رحمت تو مایوس نیستم، چرا خود گفته ای لا تقنطوا من رحمت الله، از رحمت الله مایوس نشو. ای بنده ما، ابلیس تو را مایوس میسازه، از همون خاطر دامن تا اعلام میکنی که بان کلگی متر شوه، نکو اتر. الله اکبر. حدیث ابی هریره رضی الله عنه را خواندم، رسول الله صلی الله علیه و سلم می فرما لو اخطأتم حتی تبلغ الشمس، اگر شما خطا کردی، گناه کردی تا اینکه آفتاب برسه، گناه بکنی که تا آفتاب برسه، بازم لطاب الله علیکم، الله رجوع رحمت بالایتان میکنه، لطاب الله علیکم، رجوع رحمت بالایت میکنه. ای بنده، این ماه اینمی ماه است، سوال بکن از الله متعال، گناهی تا حالتی تا چقدر احسان الله قطعت کرد. یک ماه مکمل خوراک سرت بند نکرده، مکمل نوشاک به طور کلی بند نکرده، محدودیت گذاشته از یک وقت تا وقت دیگه. احساس کردی گرسنگی را؟ احساس کردی تشنگی را؟ احساس کردی گرمی را؟ کردی احساس؟ اگر فرمان الله را نبری، اگر 4 دقیقه ای برق بروه و پکا استاد شوه، عرق میکنیم، جانی ما تنگ میشه، خدا شور میدیم در اون حالتی که دستای آدم بسته باشه و آتش برید میزنه، آتشی که الله دردانه، او را چطور دفاع میکنی؟ تو توان مقاومت داری؟ در قدیم
در جهنمی که اگر سنگ پرتی 700 سال میره پایین، در اونجا چی میکنی؟ و بنده یادی بیار، و بنده آخرت عقیده داری، جهنم عقیده داری، نافرمانی الله را تو کی بکنیم؟ تو کی نافرمانی الله باشد؟ کدام موقعی است برای ما تو الله فرصت میده، رمضان میاره، تو از این رمضان درس بگی، فقط محدودیت سرت ماند. چقدر تشنه و گشنه شدی، چقدر اونجا زقومی که میخوری که لایغنی برای تو یک دفعه نمیکنه من الجو، از گرسنگی را بخو این چیز نه، لیکن بگاه شربت جور کرده ای، بگاه بی سرد جور کرده ای، لیمو انداخته ای، بسیار با لذت میخوری. اگر دو زمانی که ریم جهنمی آمیا و تو خورده رایستی، اینا چه قسم میکنی؟ یک مرتبه به ذهنت بیار، یک مرتبه متوجه شو. ای بنده به الله قسم، احسانات الله اون قدر است، اون قدر بی پایان است که انسان شمار نمیکنه. کل عمر وجودی تو محتاج به الله بود، هر لحظه محتاج به الله بودی و کل نیازهای تا الله پورا کرده داده. عمرت شمار کو، 70 سال عمر داری، 70 سال اعضای وجود مکمل اتوماتیک کار کرده. یک دقیقه اپندکس میشی، در پیش دکتر جان میروی، به الله قسم اگر پرسان کنی که چند میگیری، زود دکتر صاحب میگی دکتر صاحب جان الا زود شو که بیادرم اپندکس شده، 1 ساعت باقی مونده، اگر عملیات نشوه از بین میره. دکتر صاحب چاپلوسی میکنی، دکتر صاحب پولا میکشی برش میگیری، فیصله نمیکنی. آنقدر تشکری، آنقدر قدر، آنقدر احترام، آنقدر اکرام به یک دکتر صاحب برای 1 ساعت فقط رودت تو خورده، پس او را عملیات کرده، قطع کرده، وصل کرده. یاللهی که اینقدر عمر احساناتش تو دیدی، لمس کردی، مشاهده کردی. ای بنده گناهگار، تا کی از الله فرار میکنی؟ تا کی میگرزی؟ تا کی این قوت برای تو موجود است؟ تا کی این حیات و زندگی برات موجود است؟ برای تو در ذهنت بگی ساعت دیگه میمرم، فشارم بالا میره، ساعت دیگه تکر میکنم، ساعت دیگه سرطان میشم، به الله سبحانه و تعالی رفتنیستم. یا الله چی کردم؟ رمضان آمد، لحظات و نسیم توبه کردن بود. بنده چی کردی؟ بنده چقدر احساس پیدا کردی در رمضان؟ چقدر فهمیدی که شیطان از ما دور شده؟ چقدر فهمیدی که رحمت الله دروازهش باز شده؟ چقدر احساس کردی که در این هر شب رمضان عتقا من النار است، مردمی است که از آتش آزاد کرده میشه. در ذهنت آمد که یا الله من در جمله امی عتقا شما هستم یا نه؟ نشوه که در او عتقا من باشم. یک کم احساس برات آمده بود، رسول الله خو کلی توصیه ها را برات کرده بود، تو زد ذهنت گرفتی، متوجه شدی که چی کرده؟ عزیزان گرامی، فرصت بزرگ و نعمت بزرگ، ما گناهگار هستیم. اگر الله سبحانه و تعالی اعلان قبولیت توبه را نمی کرد، اگر الله سبحانه و تعالی اعلان قبولیت توبه را نمی کرد، چه راه و چاره داشتیم؟ کدام طرف می شدیم؟ آیا مال و متاع و اولاد کفایت می کرد؟ نه. یوم یفر المرء من اخیه، روزی آمدنی است که اونجا فرار میکنه برادر از برادر، و امه و ابیه، و از مادر خود و از پدر خود، و صاحبته و بنی، از زن و فرزند خود فرار است. او تو روز میآید چی میکردی؟ مرگ ناگهانی آمده نیست، تو را خبر نکرده. او تو جوانای رفته که دیادت نمی آمد که یا بمره، دیادت نمی آمد. بیا یکم متوجه شویم، بجای از اینکه بحثای بیجا بکنیم، بجای از اینکه کلی عمر در اینترنت عکسای لچه ببینیم، بجای از اینکه اونجا دشنام به کسی بدیم، بیا رجوع به قرآن بکنی، تلاوت قرآن بکنی، نماز بخوانی، بعد از اون دست دعایتان بالا بکنی، به همه مسلمانای مظلوم دعا بکنی، به اون مظلومایی که در زیر بمهاد این روزی خدا فقط به خون خود افطار بکنه، برای امو مردم دعا بکنی.
ملت مظلوم مسلمان امت اسلامی در کدام مستوى قرار داره؟ از سوز دل در هر افطاری و سحری دعا کردیم. لا اقل اگر دیگه دستم نمیرسه، دیگه کمکش نمیتونم، دور هستم، نه برش کالا داده میتونم و نه یک گلاس آب یخ برش تیار کرده میتونم، اما دعای دلسوز خدا رو، دعایی که از وجدانم از صمیم قلبم بالا به سوی آسمان، همینطور دعا خدا رو